میخوام یک کم از زندگی خودم براتون بگم، یک کم از مسیری که اومدم تا اینجا و آشنا بشید بیشتر با منو بیشتر بشناسید تا شما هم بتونید با اعتماد بیشتری تو این دوره پیش برید. بذارید برم از دوران کودکی خودم، زمانی که 3-4 سالم بود و ایران درگیر جنگ ایران و عراق بود و بچه‌هایی که همسن من هستن خوب به یاد میارن که بچه‌های اون زمان توی وحشت بمبارون میخوابیدن، شبها با صدای آجی بیدار میشدیم، باید میرفتیم تو پناهگاه هامون و حالا این خاطرات بماند یک طرف و حالا خیلی از بچه‌ها پدرهاشون مجبور بودن برن جنگ یا داوطلبانه میرفتن جنگ و پدر من هم از کسانی بود که توی چند ماهی رو به جنگ رفت و من اون موقع یک دختر 3 ساله بودم. اوج وابستگی خودم به پدر بودم و خیلی از اون دخترایی بودم که بابایی بودم، خیلی بابایی بودم و یادم میاد که بابا رفت و اون چند ماهی که بابا نبود من تنها خاطره‌ای که یادمه این که ما توی آپارتمان بودیم، پشت نرده های بالکن ایستاده بودم و چشم به راه بودم که بابام برگرده. هر روز یک آواز داشتم، هم بابایی کجایی، دلم برات تنگ شده و حالا خودم که به یاد نمیارم ولی اطرافیان تعریف میکنن که تو اون چند ماه درست غذا نمیخوردی و حالا یک جورای افسردگی گرفته بودی. اون خاطره باعث شد که من تو دوران بزرگسالی به این فکر کنم که چرا باید اصلا جنگی باشه. همیشه به بچه‌هایی فکر میکردم که پدرشون رفت و دیگه برنگشت. این خاطره بماند. اومد و من بزرگ شدم و خیلی وقتها به بچه‌هایی فکر میکردم که پدرشون رفتن جنگ و دیگه برنگشتن و اون دردی که من توی دوران کودکی کشیدم و همچنان همراهم بود باعث شد همیشه به این فکر کنم که برای صلح باید تلاش کنم، برای صلح باید بجنگم و این در ادامه منو کشون به رشته علوم سیاسی. چرا؟ چون فکر میکردم که اگر وارد دنیای سیاست بشم و برم برای صلح تلاش کنم و بجنگم بالاخره یک روز میشه که شاهد صلح جهانی میشم و دیگه بچه این چشم به راه پدرش نمیمونه، بچه ای زجر نمیکشه، بچه ای اندوه نمیکشه و رفتم رشته علوم سیاسی، کارشناسی ارشد روابط بین الملل و مخصوصا توی دوران کارشناسی ارشد متوجه شدم سیاست راهی نیست که به صلح برسه و بیشتر در پی قدرت و افزایش قدرت. به قول خود علوم سیاسی ها میگن سیاست علم مطالعه قدرته و به این نتیجه رسیدم برای اینکه بخواد صلحی برقرار بشه باید صلح از درون پایه‌گذاری بشه. انسان‌های روی کره زمین ابتدا باید به یه درکی، به یه رشدی برسن تا بتونن بعدش صلح رو جاری کنن، وگرنه تا زمانی که این آگاهی به جون ما ننشسته که بتونیم با خودمون، با محیط اطرافمون به تفاهم برسیم، همدیگر رو بپذیریم، صلح معنایی نداره. صلح زورکی که معنی نمیده. تو همین مدت یه سفر معنوی پیش اومد و من اون سفر رو رفتم و بعد از اون سفر یه خواب دیدم که یک دختر کوچولو به من داده شد و گفتن که برای رسیدن به رسالتت مراقب این دختر باش که زیر آوار نمونه. حالا توی اون خواب زلزله‌ای بود، آواری بود و اون دختر به من سپرده شد تا زیر آوار نمونه. مونده بودم که معنی این خواب چیه، این یعنی چی، تا بالاخره اون دختر رو توی بیداری مشاهده کردم، تنها و دل شکسته، یک دختر بچه کوچولو که من اونو انتخاب کردم و اون منو، که من مادرش بشم و اون دخترم بشه. من و اون دختر کوچولو سفر رو با هم شروع کردیم، سفر ساختن و ساخته شدن. تا اونجایی که میتونستم تلاش خودم رو میکردم، زیاد رنج دیدم، زیاد درد کشیدم، ولی پای تعهد خودم ایستادم. هم خودم رشد کردم، هم تلاش کردم که اون جوونه کوچولو از دل اون خاکی که توش گیر افتاده بود رشد کنه و بیاد بیرون.
و بتونه تبدیل به یک درخت تنومند بشه. و دوره رنج تا گنج حاصل سفر زندگی منه، از من ضعیف و قربانی به منی که دیگه میتونه در مسیر رسالتش کمک کنه تا آدم ها خودشون رو پیدا کنن. این حرفایی که به شما میزنم حرفهای دلی یک زنه که از دل دردهاش خودش رو متولد کرد، که تلاش کرد تا بتونه جهان رو بهتر کنه با ساختن یک انسان، و زمانی که درسهاش رو گرفت تصمیم گرفت که این مسیر رو با دیگرون به اشتراک بذاره. از سال 95 شروع کردم به دوره های منتورینگ. سعی کردم که آدم هایی که میان سراغم و نیاز دارن که یکی توی دل درد باهاشون همراهی کنه، یک مسیر بهتری رو بهشون نشون بده، همراهی کنم و منتورشون باشم در مسیر خودسازیشون. امروز اینجام تا این مسیر رو با تو هم به اشتراک بذارم. تو هم اگر میخوای در مسیر نور باشی، اگر میخوای دوستان در مسیر نور باشن، همراه هم شو. پیج رو سابسکرایب کن، اگر مطالب برات مفیده لایک کن، به اشتراک بذار و برام بنویس تو کجای سفر زندگیتی؟ هنوز توی دردی؟ هنوز توی دودلی ها هستی؟ اگر دودلی داری، اگر درد داری، اگر نمیدونی چجور با دنیا و آدماش کنار بیای، با من در این مسیر صلح همراه شو. من یک مسیر مشخص برات پایه‌ریزی کردم، مسیری که کاملا معلومه کجا میخوایم بریم. صلح 4 تا مسیر اصلی داره، 4 تا مرحله اصلی داره. اول صلح با خودت با خودت با آشتی برسی. بعدش صلح با دیگران. تو وقتی خودت رو پذیرفتی، ضعفای خودت رو دیدی، نقاط قوت خودت رو دیدی، یاد میگیری اون رو هم توی دیگران ببینی. یاد میگیری چجور با آدم ها به صلح برسی، و وقتی با آدم ها به صلح رسیدی یاد میگیری چجور با جهانت به صلح برسی. قوانین جهان هستی خودشون رو تک به تک به تو نشون میدن و تو با جهان هستی هم به صلح میرسی. و در نهایت وقتی که تکلیفت با خودت، جهان پیرامونت، مردمت مشخص شد، به صلح با خدا میرسی. نهایت کمال رسیدن صلح با خدا. من دوست دارم این مسیر رو با تو همراه بشم. تا هم اگر میخوای این مسیر رو همراه بشی با من، اگر میخوای قدمی برداری برای صلح جهانی که جهانمون جای بهتری بشه برای زندگی، که بچه‌های آینده دیگه توی ترس از بمبارون و ترس از بی‌پدری زندگی نکنن، با من همراه شو. بیا خودت رو بساز، بیا دنیات رو بساز. تو لایق بهترین زندگی ها هستی، تو اشرف مخلوقاتی. کمک کن به خودت و کمک کن که بلند شی، از دل دردها جوونه بزنی، شکوفا بشی و تبدیل به انسانی بشی در مسیر صلح. بیا و با من همراه شو. و اگر میخوای مسیر صلح رو در جهان گسترش بدی، این پیج رو با دیگران به اشتراک بذار. دیگران رو دعوت کن تا اینجا اونها هم به صلح برسن. با هم و در کنار هم قدم برداریم برای دنیای بهتر، برای برقراری صلح توی دنیا، با آشتی کردن با خودمون، با جوونه زدن تو دل دردهامون. در حال حاضر دوره از رنج تا گنج رو برات برگزار کردم. این یک مینی دوره کوتاهه، شاید دوره کاملش رو همینجا با هم برگزار کردیم. با دوستات به اشتراک بذار صفحه رو تا اونها صفحه رو ببینن، بتونن بر رنج هاشون غلبه پیدا کنن. ممکنه کسی همین الان نیاز داشته باشه به این نور آگاهی، نیاز داشته باشه برای اینکه از دل دردها شکوفه بزنه و رشد کنه. بهش کمک کن تا خودش رو ببینه و از دل رنج ها شکوفا بشه. خودت هم در این مسیر قرار بگیر و مطمئن باش اینجا مسیریه که با هم به سمت نور حرکت میکنیم، با هم از دل دردهامون جوونه میزنیم. امیدوارم تونسته باشم تا حدودی حق مطلب رو ادا کنم و بگم توی این کانال قراره چی کار کنیم. با من همراه شو. اینجا صفحه‌ایه برای آرامش تو. نور باش، در مسیر نور باش و گسترش دهنده نور باش.